درود خدمت دوستان تریدر عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام راجع به این مسئله و یک مشکلی که اکثرمون داریم ولی خودمون خبر نداریم که این مشکل رو داریم صحبت بکنم. خب از چه جهت میگم که خودمون خبر نداریم؟ به خاطر اینکه ذهنمون این رو مشکل تلقی نمیکنه و خودش اتفاقا عاشق همین کار هست. خدمتتون عرض کنم که من این مشکل رو توی کار خودمون صحبت میکنم راجبش، به خاطر اینکه ما خب تمرکزمون روی این کار هست و اکثرمون هم داریم ترید میکنیم و این مشکل اتفاقا توی کار ما که مستقیما با پول در ارتباط هستیم خیلی بلده. میخوام راجع به تمرکز روی نتیجه صحبت بکنم. بله این یک مشکله، ولی چون یک کلید واژه منفی توش نیست، ذهن اینو منفی نمیبینه و این رو یک مشکل تلقی نمیکنه. به خاطر اینکه خدمتتون عرض کنم که ذهن عاشق کمالگرایی، عاشق رویا پردازی، عاشق به نتیجه رسیدن زود و نقطه پایانی رو زودتر دیدنه. برای همین هم وقتی شما تو سوشال مدیا و توی اینستاگرام و فضای مجازی که نگاه میکنید، اکثرا دارن رویا فروشی میکنن، دارن ترویج کمالگرایی میکنن، دارن اون انتهای کار رو بیشتر نشون میدن که ذهن عاشقشه و از همین طریق حالا کسایی که دوره فروشن دوره هاشون رو میفروشن، حالا دوستانی که میخوان بیشتر خودشون رو به نمایش بذارن که اونها هم به اون صورت. کلا بحث من سر اینه که تمرکز روی نتیجه باعث میشه که تمرکز از اون کاری که تو لحظه داریم انجام میدیم دور بشه. فکر بکنید مثلا شما دارید ترید میکنید، تو لحظه ترید اون موقعی که دارید شما معامله میگیرید فکر سودتون هستید، فکر این هستید که من اگر از اینجا معامله بگیرم تیپی 2 تیپی 3 برسه، اینقدر درآمد دارم. پول رو نگاه میکنید اون لحظه‌ای که معامله رو باز کردید، چشتون همش روی مبلغی هستش که هی داره بالا پایین میره، چشتون روی بالانستون هست و تمرکز اصلا روی این نیستش که من باید این کاری که دارم انجام میدم، این معامله‌ای که دارم انجام میدم رو درست انجام بدم. اول نقطه ورودم نقطه درستی باشه، نقطه خروجم نقطه درستی باشه، استاپم رو گذاشته باشم و اولین چیزی که باید بهش فکر بکنیم اینه که ما چقدر داریم ریسک میکنیم، چقدر قراره که اگر معاملمون تو ضرر بره ضرر بکنیم. خب ذهن این چیزا رو دوست نداره دیگه، ذهن همیشه چیزای خوب رو دوست داره، اصلا از ضرر خوشش نمیاد. برای همین تمرکز برداشته میشه از روی کاری که باید بکنیم. بذارین اینو با یک مثال براتون توضیح بدم. فرض بکنید که دو تا تیرانداز توی مسابقه با هم دیگه میخوان مسابقه بدن و با هم رقابت میخوان بکنن. یکی از تیراندازا تمرکزش فقط روی اینه که من باید به هدف بزنم، من اگر به هدف بزنم برنده میشم، برنده بشم کاپو میگیرم، کاپو بگیرم باعث خوشحالی خودم میشه، خوشحالی خانواده‌ام میشه، سرم همه جا بالاه، همه ازم تعریف میکنن. این یک مسئله است. یه تیرانداز هم تمرکزش روی اینه که من چجوری باید وایسم، چی یاد گرفتم، چجوری باید تیراندازی کنم، چیا رو باید در نظر بگیرم، وزش باد رو باید در نظر بگیرم، طرز ایستادنم، طرز نفس کشیدنم، تمرکزم رو کارم باید باشه که به بهترین نحو پرتاب بکنم. اصلا فکرش به این نیستش که حتما باید من وسط بزنم، حتما باید من برنده بشم. یعنی شما الان تو ذهنتون همین هستش که خب قطعا نفر دوم برنده میشه. ذهن هم خودش میدونه که اگر تمرکز روی کار باشه اون فرد قطعا برنده هستش، اما توی لحظه اون آگاهی خیلی مهمه. ذهن نمیتونه بفهمه که آگاهی داره یا نه. خیلی مواقع خود من شدم که توی معاملاتم که دارم انجام میدم نمیفهمم که دارم چیکار میکنم، چون بیشتر دنبال اینم که بالانسم چقدر شد، الان من اینجا مثلا وارد معامله بشم چقدر قرار سود بکنم و تمرکزم همش روی این مسائل هست و این باعث میشه که من متوجه نباشم که اصلا معامله‌ای که دارم میگیرم رو چه سطحی هست. من اصلا آیا اون تاییدیه هایی که باید میگرفتم رو گرفتم؟ آیا طبق پلن وارد شدم؟ آیا استاپم رو جای درستی گذاشتم؟ برای همین اون تمرکزی که باید کار درست رو انجام بدم از من گرفته میشه و تمرکز همش روی بالانس، روی پول، روی مسائلی هستش که بیشتر نتیجه است. خب من تو لحظه‌ای که دارم کار رو انجام میدم نتیجه نباید برام مهم باشه، باید اول کارم رو درست انجام بدم. وقتی کارم رو درست انجام بدم نتیجه خودش حاصل میشه. اصلا نتیجه حاصل درست انجام دادن یه سری فرایندی هستش که شما اون رو آموزش دیدین،
اون رو تمرین کردین برای اینکه اون نتیجه‌ای که دلخواهتون هست رو حاصل بکنید. و این مسئله یک مسئله هستش که من تو خودم توی این معاملات اخیرم که بهش توجه کردم، رفتم یه ذره کنکاش کردم، متوجه شدم که با اینکه میدونم این مسائل رو، اما اصلا بهش اهمیت ندادم توی مخصوصا این معاملات اخیر که حالا ویدیوهاش هست میتونید برید ببینید. و همش تمرکزم روی بالانسم بود، بیشتر تمرکزم روی این که چقدر قرار سود بکنم و کار درستی که باید انجام میدادم، کاری که طبق پلنم بود باید انجام میدادم رو خیلی کمتر بهش پرداختم. خب گفتم که این مسئله رو باهاتون در میون بذارم که شما هم اگر همچین مشکلی دارید یه بررسی بکنید، یه کنکاش بکنید توی کارتون، توی معاملات قبلیتون، ببینید آیا درست کارتون رو انجام دادید. ببینید اصلا بحث سود و زیان نیست. شما ممکنه کار درست رو انجام بدید ولی ضرر بکنید. خب اون ضرر طبق برنامه ریزی هست، طبق استراتژی هست. خب ما استراتژیمون که همش برد نیست که، توی ضرر هم تعریف شده. ولی بعد از اینکه کار درست رو انجام دادم، من یک سطحی رو مشخص کردم، پلنی رو دارم، طبق اون وقت عمل کنم، وقتی فیل بشه و ضرر بشه اون دیگه اجتناب ناپذیره و میپذیرم، چون من کاری که بلد بودم رو انجام دادم، طبق چیزهایی که یاد گرفتم ضرر شد. ولی این که بخوای مثلا ناآگاهانه فقط ذهن توی حاشیه باشه، توی رویا پردازی باشه، توی کمالگرایی باشه که بهترین نحو بخوای مثلا انجام بدیم اون کارو و نتیجه حاصل بشه، اینجوری اکثرا نتیجه برعکس در میاد دیگه و همیشه اون چیزی که میخوایم در نمیاد، چون طبق برنامه ریزی، طبق چیزهایی که یاد گرفتیم و اون چیزی که قرار بوده انجام بدیم انجام ندادیم و تمرکزمون روی نتیجه بوده به جای اینکه تمرکزمون روی کار اون لحظه باشه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید کنم بتونه اطلاع داده باشه. و اینکه تا دوشنبه و اولین روز هفته که با قدرت بریم برای ادامه لایف ترید ها، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.